چیزا رو یاد نمونم من را مثلا یادی باده خوشگلان دوستان سال هزار هم بزنیم حتی که و کربلا بیشت 24,000 نفر بیشت 24,000 نفر باید بزنیم روزگارda روزگار آسود بگیردم مشترک تماس بودن تمام شب آشورا سه بار چراغ خاموش کرد و هر کی میخواد برای داره همه رد نور خاموش کرد خیلی آسوش از سالهای نفر شبا میدویدن صبحان سینه خیز میومدن داری صورت های خاموش گفتن آقا شنیدیم قریبی اومدیم همونطور که گفت همونطور که گفت ای دنیا مثل خدا گفت علی جان قلم خدا هم تویی تو ببینی خیلی مراقب باشی خیلی به هر بهانه‌ای صف بچم شب شاقت مولا تو بستن